به این عکسی که الان بهتون نشون میدم نگاه بکنید. در نگاه اول یک عکس خیلی ساده هستش، اما وقتی که میریم به 100% تصویر میبینیم که شارپنس خیلی بالایی داره و خب شارپنس میتونه به عنوان یکی از عناصر خیلی مهم در تصویر ما باشه. اولین چیزی که به ذهنمون میرسه اینه که خب طبیعتاً این عکس در نرم افزارهایی مثل فتوشاپ و لایت روم افزایش شارپنس به دست آورده و کوالیتی و کیفیت این تصویر بالا رفته. اما نکته مهم اینجا هستش که اتفاقی که تو این عکس افتاده اینه در عکاسی شارپنس به وجود اومده و شارپنس همونطور که بهتون گفتم یکی از عناصر خیلی مهم در تصویر اون هست، یا بهتر عناصر بصری خیلی مهم در تصویر ما هستش. تو این ویدیو میخوام در رابطه با عکاسی براتون صحبت بکنم و نکات خیلی مهمی رو بهتون بگم که میتونه بهتون کمک بکنه زمان عکاسی شارپنس بالایی داشته باشید. دوستان سلام، به ویدیو خودتون خوش اومدید. من میثم خادم‌پور هستم. با یکی دیگه از آموزش‌های عکاسی در خدمت شما در رابطه با شارپنس تصویر می‌خوایم صحبت بکنیم. چند تا نکته خیلی مهم وجود داره که اگه اینا رعایت بکنیم زمان عکاسیمون میتونیم عکس با کیفیت‌تری داشته باشیم. مثالمون رو گذاشتیم روی پورتره چون خیلی از دوستان عکاسی پورتره انجام میدن و جزو علاقه‌مندی‌های همه عکاسا هستش. اما بریم سراغ این که چه مواردی میتونه زمان عکاسی به ما کمک بکنه که شارپنس بالایی داشته باشیم. اگه بخوایم به صورت کلاسیک بهش نگاه بکنیم چند تا در اصل آیتم مهم هستش که اگه این آیتم ها رو داشته باشیم یا رعایت بکنیم خب طبیعتا ما میتونیم عکس با کیفیتی داشته باشیم. یک، انتخاب درست لنز هستش یا استفاده کردن از لنز هایی که کوالیتی بالا داره. دو، میتونه قدرت و توان در اصل سنسور دوربین ما باشه. شماره 3 اگه بخوام بهتون بگم میتونه تنظیمات دوربین ما باشه و شماره 4 میتونه منبع نوری ما باشه. به صورت کلاسیک در همه جا در مورد اینها صحبت میکنن و میگن که اگه این 4 تا رو خیلی خوب داشته باشیم میتونیم عکس با کیفیتی داشته باشیم. اما این وسط 2 تا مورد هستش که این 2 تا مورد از همه خیلی مهمتر هستش و وقتی که واردش میشیم میبینیم که دنیای خیلی بزرگی داره و خیلی کارها رو باید انجام بدیم و خیلی چیزا رو باید رعایت بکنیم. یک، در رابطه با تنظیمات دوربین میخوام براتون صحبت بکنم و نکته دوم در رابطه با نور میخوام براتون صحبت بکنم. اما یه پرانتز اینجا باز بکنیم. وقتی داریم در رابطه با نور صحبت میکنیم در از همون تنظیمات دوربین ما هستش، دیافراگم، شاتر و حالا چیزهای دیگه که همه اینها تبدیل میشه به چیزی به اسم نور و یک منبع هم این وسط وجود داره، جایی که داره نور ازش خارج میشه و سوژه ما برخورد میکنه که اینم میتونیم بذاریم فعلا کنار. اما بریم سراغ این که دیافراگم شاتر چقدر میتونه توی شارپنس تصویر ما بهمون کمک بکنه. از دیافراگم میخوام براتون شروع بکنم که خیلی از دوستان فکر میکنن که اگه دیافراگم های باز استفاده بکنن شارپنس تصویرشون میتونه خیلی خوب باشه. چرا؟ چون که عمق میدان خیلی کمی داریم و این باعث میشه که سوژه از بک جدا بشه و این یک خطای در اصل دید انسان هستش که فکر میکنه که شارپنس اون تصویر بالا هستش، در صورتی که همچین چیزی نیستش. دیافراگم های باز برخلاف این که فکر میکنیم شارپنس بهتری میتونن داشته باشن اتفاقا شارپنسشون میتونه به شدت پایین باشه. ما دیافراگم هایی داریم به اسم دیافراگم های میانه و دیافراگم هایی هستن که تعریف شدن، تنظیم شدن برای اینکه یه عکاس بتونه خیلی بهتر ازش خروجی بگیره. ما دیافراگم هایی داریم مثل عدد 5 و 6، عدد 8، 11، 10 و این دیافراگم های میانه هستن یا در اصل میدل هستن که خیلی از عکاسا از این دیافراگم ها استفاده میکنن. اما بیایم یه مقدار شکلش رو تغییر بدیم و یه مقدار دقیق تر بهش نگاه بکنیم. زمانی که ما میایم از دیافراگم 2.8 استفاده میکنیم اتفاقی که داخل دوربین ما میفته کاملا یک اتفاق فیزیکی هستش. اینو قشنگ میتونم براتون باز بکنم بهتون توضیح بدم. اتفاقی که میفته چی هستش؟ وقتی که یک دریچه خیلی بازی داخل دوربین ما ایجاد میشه و نور با حجم خیلی زیادی وارد دوربین ما میشه، اصطلاحاً پراش نور یا خورد شدن نور داخل دوربین ما اتفاق میفته. نور با شدت خیلی زیادی وارد دوربین میشه و به بدنه لنز و بدنه دوربین برخورد میکنه. اینا شاید مثلا تو ذهنمون یه مقدار تصویرسازیش سخت باشه ولی این اتفاق داره میفته و خورد شدن نور یکی از عواملی هستش که میتونه کیفیت و شارپنس تصویر ما رو پایین میاره. پس استفاده کردن از دیافراگم های باز میتونه جهت مخالف داشته باشه و شارپنس تصویر ما رو کم بکنه. بنابراین ما باید دیافراگم های انتخاب بکنیم که نه زیاد بسته باشن که از یک طرف دیگه شارپنس تصویر ما کم بشه، نه اونقدی باز باشن که
یک طرف دیگه شارپنس تصویر ما کم بشه. که من بهتون پیشنهاد میکنم برای عکاسی پورتره از دیافراگمایی مثل 8 10 و 11 استفاده بکنید. این دیافراگمایی هستن که حجم صورت یک انسان رو کاملا میتونن از نظر عمق میدان پوشش بدن و بهترین دیافراگم هستن برای شکست نور که شما رنگ بهتری دریافت میکنید، دیتیل بهتری دریافت میکنید. حتی اگه لنز ضعیفی هم داشته باشید توی این دیافراگم لنزتون میتونه موفق تر کار بکنه. در بحث دیافراگم خیلی از دوستان میگن که من از دیافراگم باز استفاده میکنم برای اینکه بتونم عمق میدان کمتری داشته باشم. ما میتونیم با استفاده از فاصله کانونی عمق میدان رو کم بکنیم. پس بنابراین دلیل نمیشه که بیایم دیافراگم های مثل 2.8 1.4 1.8 انتخاب بکنیم که بگیم که عمق میدان رو میخوایم کم بکنیم. میتونیم از یک لنز تله استفاده بکنیم و با استفاده از فاصله کانونی عمق میدان رو کم بکنیم. این بحث دیافراگم اگه تست بکنید کاملا خودتون متوجه خواهید شد. از دیافراگم‌های میانه استفاده بکنید، شارپنس تصویرتون به شدت بالاتر خواهد بود. اما بریم سراغ سرعت شاتر. طبیعتا وقتی که از دیافراگم‌های باز استفاده می‌کنیم مجبوریم که سرعت شاتر اون رو افزایش بدیم. حالا داخل استودیو داریم استفاده می‌کنیم، خب سرعت شاتر مثلا 200 یا 250 رو انتخاب می‌کنیم، ولی از اون ور مجبوریم که توان نوریمون هم کم بکنیم. دقیقاً یه معادله‌ای هستش که اگه یه مقدار منطقی بهش نگاه بکنیم متوجه میشیم که این وسط یه چیزی داره میلنگه. وقتی که دیافراگم باز داریم، سرعت شاتر 250 یا 200 داریم، از اون ور اومدیم توان نورمون رو کم کردیم و پرتاب نورمون هم کمتر شده. رسیدن نور به سوژه‌مون و بعد به دوربینمون کمتر شده. جنس و خاصیت نور از بین رفته و اون شارپنس و توانایی نور وجود نداره که وقتی که برخورد میکنه به سوژه ما برگرده به دوربین ما و دوربین ما بتونه دیتیل بهتری دریافت بکنه. پس این وسط این قضیه هم وجود داره که وقتی دیافراگم باز داریم سرعت شاتر اونم تغییر میکنه. ولی وقتی که میایم از سرعت شاترهای استانداردتر استفاده میکنیم، مثلا در فضای باز مثلا از سرعت شاتر 500 یا 600 داریم استفاده میکنیم، معادلات کاملا متفاوت میشه، توان نوری ما کاملا متفاوت میشه و همینا باعث میشه که ما بتونیم شارپنس بهتری داشته باشیم. پس انتخاب دیافراگم و انتخاب سرعت شاتر میتونه در شارپنس تصویر ما تاثیر بذاره. نکته بعدی که میخوام بهش اشاره بکنم انتخاب درست فوکس هستش که همش برمیگرده به نقاط فوکس و همینطور رعایت کردن 1/3 نقاط فوکس که توی یک ویدیوی کامل من در مورد این قضیه صحبت کردم. اینکه نقطه فوکسمون کجا باشه هم میتونه تاثیر داشته باشه در شارپنس تصویر ما. وقتی داریم از یک پورتره عکاسی میکنیم، اینکه کجای پورتره انتخاب بکنیم برای اینکه شارپنس بهتری رو کل پورترمون داشته باشیم جزء اون قسمت‌هایی هستش که باید خیلی بهش دقت بکنیم. از قدیم گفتن که روی چشما این کارو انجام بدیم، اما الان دارن میگن که نه، این میتونه خطا داشته باشه و بهترین جایی که میتونیم انتخاب بکنیم برای یک پورتره که بتونیم فوکس درستری داشته باشیم، بهتره که نقطه فوکس رو بذاریم روی گونه سوژمون و این باعث میشه که کل حجم صورت اون شخص در یک عمق میدان مناسب قرار بگیره و کاملا واضح ثبت بشه. به غیر از نقطه فوکس، مود فوکس هم میتونه خیلی به ما کمک بکنه. من دیدم خیلی از دوستان میذارن رو حالت تک شات، زمانی که دکمه شاتر رو نگه میداریم عملیات فوکس انجام میشه، ولی بهتون پیشنهاد میکنم که از فوکس پی در پی استفاده بکنید. دکمه شاتر رو نگه دارید و اگه سوژه‌تون جابجا شد یا خودتون جابجا شدید، دوربین کاملا پورتره رو در فوکس خودش نگه میداره و زمان مناسب عکاسیمون رو انجام میدیم. اینا مواردی هستن که زمان عکاسی اگه بهش دقت بکنیم و رعایت بکنیم، با ضعیف‌ترین دوربینی که در بازار وجود داره میتونیم یک عکس با کیفیت ثبت بکنیم و شارپنس بالای اون دوربین رو یه جوری به دست بیاریم. تو این ویدیو می‌خواستم به این چند نکته مهم اشاره بکنم. امیدوارم که مورد قبولتون قرار گرفته باشه و بتونید ازش استفاده بکنید و بالاترین حد در از شارپنس دوربینتون رو خروجی بگیرید. مرسی که تا لحظه ویدیو همراه من بودید. مثل همیشه گرنکوبی شیشه غم رو به سنگ، 7 رنگش میشود 70 رنگ. دلتون شاد باشه و لبتون خندون. تا درود دیگر، بدرود.